در یک شب تابستانی در سال 2002 در شهر سالت لیک سیتی دختری 14 ساله به نام الیزابت اسمارت از خونه‌اش روبوده شد. این حادثه آغازگر یکی از پرسر و صداترین پرونده‌های آدمربایی تو تاریخ آمریکا شد. داستانی پر از ترس، بقا و در نهایت امید. سلام، من امیر حسن هستم. به اپیزود 8 ریلکست خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه و بتونم یک چند دقیقه‌ای رو در خدمت شما باشم. امروز داستانی که میبینیم و اگر دارید از طریق اپلیکیشن های پادگیر میشنوید پر از تعلیق و ترس است. پس پیشنهاد میکنم برای اینکه تا آخر ویدیو با من همراه باشید و از این داستان ها جا نمونید دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم فشار بدید. بریم با هم داستان امروز رو ببینیم. الیزابت یک دختر 14 ساله بود که توی خانواده مهربون و مذهبی زندگی میکرد. همه چیز آروم بود مثل خیلی از خونه‌های دیگه. با خواهر و برادرش میرفت مدرسه، عصرها بازی میکردن، میخندیدن. زندگی براشون یه روال خیلی خوشگل و زیبا داشت تا اون شب لعنتی رسید. خونه‌شون پر از عشق بود. پدرش یه مرد آروم و مهربون، مادرش همیشه مراقب و دلگرم کننده. هیچ کس فکرش هم نمی کرد که قرار یه شب همه چی از هم بپاشه. ساعت حدود 1 شب بود. همه خواب بودن. الیزابت هم طبق روال هر شب توی تختش خوابیده بود. اما یک صدای مشکوک از خونه شنیده شد. یه مرد غریبه با یه چاقو وارد خونه شده بود. اسمش برایان دیوید میچل بود، یه آدم روانی که خودش رو پیامبر خدا میدونست. تونسته بود یواشکی وارد اتاق الیزابت بشه. الیزابت با ترس از خواب بیدار شد. یه مرد ناشناس با چاقو بالا سرش وایساده بود. از همون لحظه زندگی این دختر از اون چیزی که میشناخت خیلی فاصله گرفته بود. میچل با تهدید الیزابت رو از تخت بیرون کشید و مجبورش کرد باهاش راه بیفته. دخترک بین خواب و بیداری پر از ترس و شوک فقط راه میرفت. اونا رفتن به دل کوهستان، جایی دور از شهر، دور از آدما و البته دور از امید. این تازه شروع 9 ماه کابوس بود. 9 ماهی که توش فقط یه چیز الیزابت رو زنده نگه داشته بود: امید. همزمان با اینکه الیزابت توی اسارت بود، خانواده‌اش یه لحظه هم آروم ننشسته بودن. پلیس، داوطلب‌ها، خبرنگارا همه درگیر شده بودن. خانواده‌اش با تمام وجود دنبال یه نشونه، یه خبر، یه معجزه بود. اما هیچ کس نمیدونست که الیزابت کجاست و چه چیزهایی رو داره تحمل میکنه. اونجا ته کوه بین درختا میچل یه کمپ کوچیک درست کرده بود. انگار واسه خودش یه دنیای مریض ساخته بود. یه زن دیگه هم اونجا بود، واندا بارزی، همسر میچل، ولی نه یه همسر معمولی، بیشتر شبیه یه همدست بود، کسی که به جای کمک فقط شکنجه میکرد. اونا با الیزابت مثل یه برده رفتار میکردن. مجبورش میکردن لباس عجیب بپوشه، اسمش رو عوض کنه و بدترین بلاها رو بهش تحمیل میکردن. ولی دخترک با اون دل کوچیکش هنوز امید داشت، هنوز منتظر یه نجات بود. پلیس هر روز جستجوهای بیشتری برای پیدا کردن الیزابت انجام میداد، اما هیچ نشونه‌ای ازش یافت نمیشد. رسانه‌ها در تمام کشور اعلام کرده بودند که این ربایش یکی از عجیبترین و وحشتناکترین حوادث این دهه است. خانواده اسمارت
با قلبی پر از درد و امید همچنان تو تلاش بودن. اونا برای به دست آوردن هر سرنخی آماده بودن، اما هیچ کس نمیدونست که سرنخ در جایی دورتر از خونشون منتظره. مری کاترین، خواهر کوچیک الیزابت، در نهایت به یاد آورد که صدای رباینده شبیه صدای مردی به نام امانوئله که پیش از این در خونشون کار میکرد. این سرنخ به پلیس کمک کرد تا به سرعت تحقیقاتش رو به سمت برایان میچل هدایت کنه. البته این یه آغاز یه تغییر بزرگ تو پرونده بود. حالا پلیس میدونست که میچل به عنوان مردی با تاریخچه مجرمانه میتونه کلید حل این معما باشه. یه روز الیزابت تونست از لای صخره‌ها رادیو کوچیکی رو بشنوه. اسم خودش رو تو اخبار شنید، فهمید که همه دنبالشن. خانواده‌اش هنوز امیدشون رو از دست نداده بودن. اون لحظه شاید یکی از پر امیدترین لحظه های توی اون جهنم بود. اون صدای رادیو مثل نوری بود توی تاریکی محض. بعد از 9 ماه اونا برگشتن به شهر. الیزابت همراهشون بود، ولی توی پوششی که کسی نشناستش. درست از کنار آدما رد می شدن، کسی شک نمی کرد که اون دختر گم شده همونجاست، تا اینکه یه مأمور پلیس بهشون مشکوک شد. باهاش حرف زد. الیزابت فقط یک کلمه گفت: من الیزابت هستم. و تمام. بالاخره بعد از 9 ماه اسارت پلیس وارد ماجرا شد. الیزابت رو شناخت و ماجرای کابوس تلخ الیزابت تموم شد. وقتی برگشت خونه پر از گریه بود، اما این بار گریه خوشحالی. مادرش، پدرش، خواهر و برادراش همه فقط میخواستن بغلش کنن و باور کنن که دوباره دارن میبیننش. ولی هر چند برگشته بود، اما زخمای روحی این 9 ماه خیلی عمیق‌تر از اون چیزی بود که به چشم می اومد. میچل و بارزی در دادگاه به جرم آدمربایی، تجاوز و سوء استفاده از الیزابت محاکمه شدند. برایان میچل به حبس ابد بدون امکان عفو محکوم شد. اما مهمترین لحظه در حضور الیزابت تو دادگاه بود. اون با شجاعت تجربیاتش رو به بقیه گفت و باعث شد که همه جهان به صداش گوش بدن. الیزابت از اون روزا گذشت. کم کم دوباره خودش رو پیدا کرد، تراپی رفت، حرف زد، نوشت، گریه کرد، اما کم نیاورد. تصمیم گرفت صدای آدمایی بشه که مثل خودش زخم خوردن. اون حالا یه صدای قدرتمنده، کسی که ایستاده با تمام دردها و نمیذاره بقیه تنها بمونن. الیزابت یه جمله معروف داره، میگه من قربانی نیستم، من بازمانده ام. و این جمله بیشتر از 1000 تا داد و فریاد تأثیر داره، چون پشتش یه زندگیه، یه زنده موندن واقعی. ما همیشه دنبال قهرمان میگردیم، ولی بعضی وقتا قهرمانا نه شنل دارن نه قدرت عجیب، فقط یه چیز دارن، امید دارن، مثل الیزابت اسمارت. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اینم بود داستان واقعی الیزابت اسمارت، دختری که از دل تاریکی راهی به روشنایی پیدا کرد. اگه از این داستان واقعی خوشت اومد، حتما لایکش کن و توی کامنت ها به هم بگو که کدوم بخشش بیشتر به دلت نشست. ما هر هفته با یه داستان واقعی و باور نکردنی برمیگردیم. پس اگه هنوز سابسکرایب نکردی، همین حالا دکمش رو بزن و زنگوله رو هم فعال کن. طبق روال گذشته مراقب احوالتون باشید. خدا نگهدار.